مقامات آمریکایی اعلام کردند ارتش ایالات متحده در حال جابجایی تجهیزات و انتقال قابلیت‌های دفاعی اضافی به خاورمیانه است تا از اسرائیل در برابر حمله احتمالی جمهوری اسلامی دفاع کند. یگانه ارسپاران و جزئیات بیشتر. مقامات آمریکایی در پنتاگون و کاخ سفید از ارائه توضیحات بیشتر درباره جزئیات این استقرارهای دفاعی خودداری کردند، اما ارتش آمریکا طیف گسترده‌ای از هواپیماها، سیستم‌های دفاع موشکی بالستیک و ناوهای جنگی را در منطقه مستقر کرده است. روز جمعه یک مقام آمریکایی که خواست نامش فاش نشود اعلام کرد که ناو هواپیمابر USS تئودور روزولت و حداقل 5 ناو جنگی دیگر طی 2 روز گذشته از خلیج فارس به خلیج عمان منتقل شدند. این اقدام به منظور دور شدن از سواحل ایران انجام شده است، اما در صورت نیاز این ناوها می توانند به سمت دریای سرخ و در نهایت به سمت اسرائیل حرکت کنند. تعداد هواپیماهای جنگی که قرار است فرستاده شوند و تایید نهایی از سوی مقامات ارشد آمریکایی از جمله لوید آستین وزیر دفاع ایالات متحده هنوز در دست بررسی است. کاخ سفید واشنگتن در بیانیه‌ای اعلام کرد که جو بایدن پنجشنبه شب با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفتگو کرده و بر تعهد خود به امنیت اسرائیل در برابر تمامی تهدیدات از سوی ایران از جمله گروه‌های تروریستی نیابتی مانند حماس، حزب الله و حوثی‌ها تاکید کرده است. از سوی دیگر روز شنبه ده‌ها سناتور جمهوری‌خواه در نامه‌ای به جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا تأخیر در ارسال تسلیحات به اسرائیل را موجب تضعیف امنیت این کشور دانستند و از آن انتقاد کردند. در این نامه که به امضای 48 سناتور جمهوری‌خواه رسیده، آمده است که جمهوری اسلامی ایران و حزب الله مسئول حملات مرگبار این گروه به شمال اسرائیل هستند که بر اثر آن 12 کودک اسرائیلی کشته شدند. سناتورهای مزبور در اعتراض به تحریم تسلیحاتی دولت بایدن علیه اسرائیل گفتند اقدامات کاخ سفید در تضاد با سابقه طولانی همکاری نظامی نیرومند ما با اسرائیل است و قابل اتکا بودن آمریکا به عنوان یک شریک امنیتی بلند مدت را با تردید مواجه می کند. یگانه یرسپاران، صدای آمریکا، واشنگتن.